بسم الله الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله بجمیع محامده كلها على جمیع نعمه كلها. الحمد لله مالک الملک مجری الفلک مسخر الریاح فالق الاصباح دیان الدین رب العالمین. الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول عناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. ثم الصلاة والسلام على محمد عبده ورسوله صلى الله محمد وآل محمد ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اوصیکم عباد الله و نفسی به تقوی الله و اتباع امره و نهیه و اخوفکم من عقابه. خودم و شما بندگان خدا را به اطاعت اوامر و نواهی الهی توصیه می کنم، به انجام واجبات و ترک محرمات و وصول به مقام متقین رو از خداوند برای خودم و همه شما عزیزان خواستار هستم. مباحث قرآن شناسی رو داشتیم پی می گرفتیم و رسیده بودیم به بحث اشاراتی که در قرآن هست راجع به معاد و این که انسان بعد از مرگ چه خواهد شد و چه سرنوشتی رو پیدا خواهد کرد. البته همونطور که جلسات قبل هم من تأکید می کردم، الان داریم یه مرور اجمالی می کنیم و یک شناخت کلی نسبت به قرآن پیدا می کنیم. هر یک از این مباحث رو عند الضروره اگر لازم بود و خواستیم واردش بشیم، اون وقت دیگه خب خیلی تخصصی تر و عمیق تر با نگاه به روایات و سخنانی که مفسرین گفتند و مطالبی که پیرامون این آیات گفته شده، اون موقع اینها رو مورد بحث قرار خواهیم داد. الان فقط داریم یه مرور اجمالی می کنیم بر مطالب قرآن که چه نکاتی چه مطالبی در قرآن وجود داره و توقع ما از این که در قرآن پاسخ سوالاتمون رو پیدا بکنیم در چه زمینه‌هایی این توقع بجایی هست. در بیان این مطلب بودیم که گاهی از اوقات بعضی افراد توقعهای نابجایی دارند و چون در قرآن نمییابند پاسخ بعضی از سوالاتشون رو، اون وقت احساس میکنند که قرآن پاسخگو نیست. نه، اون چیزهایی که ضرورت دارد در جلسات ابتدایی ما توصیف کردیم که قرآن به عنوان یک کتاب راهنمای عمل، به عنوان یک نسخه شفابخش، به عنوان سند هدایت انسان و سعادت اخروی و دنیوی انسان چه مطالبی رو لازم است که گفته باشه و چه مسائلی رو توقع بجایی هست که آدم به دنبال پاسخ به سوالاتش در قرآن بگرده و چه مطالبی نه در قرآن ضرورتی نداره و لزومی نداشته و در قرآن اگر پاسخی نیافتیم توقع ما توقع بیجایی بوده. اینا بحثاشو سابقا داشتیم و رسیدیم به اینجا که نسبت به زندگی بعد از مرگ خب یه توقع بجایی که ما داریم که در قرآن گفته شده باشه که چه خواهد شد و با مرگ از این دنیا آیا زندگی به اتمام میرسه یا نه استمرار داره، که در جلسات قبل گفتیم که در سخنان پیامبر و آیات قرآن به طور مشخص این هست که تازه زندگی اصلی بعد از مرگ آغاز میشه. بعد از مرگ و جهان آخرت هست که زندگی اصلی آغاز میشه. زندگی در این دنیا یک مرحله مقدماتی هست، کما اینکه زندگی در رحم مادر مرحله مقدماتی بود. قبلا گفتیم ما دو مرحله مقدماتی داریم برای زندگی اصلی و ابدی که زندگی در جهان آخرت هست. مرحله مقدماتی اول در رحم مادر بود که چند ماهه. مرحله مقدماتی دوم در این دنیا هست که چند ساله
و اون وقت زندگی اصلی در جهان آخرت هست که دیگه انتها نداره و زندگی ابدی هست و جاویدان هست. و توقع ما این هست که این مطالب رو از قرآن به دست بیاریم که رسیدیم به این مرحله که نسبت به بعد از مرگ چه مراحلی رو انسان بایستی طی بکنه. خب گفتیم که قرآن در مورد قیامت در چند حوزه صحبت کرده. یک بحث آیاتی بود که راجع به اصل معاد، اصل این که چنین مرحله‌ای قابل انجام هست که همه افرادی که هزاران ساله که از دنیا رفتند دوباره زنده بشند و دوباره همه موجودات، همه انسان‌هایی که از ابتدای حضرت آدم تا کنون و تا آخر جهان زیستند و مردند دوباره برانگیخته بشند و زنده بشند، مبعوث بشند. پاره از آیات این بعید شمردن رو، این استبعاد رو سعی کرده پاسخ بده. دسته دوم از آیات که هفته قبل به اونها اشاره داشتیم، آیاتی هست که میگه در ابتدای روز قیامت، در ابتدای این که میخواد آغاز بشه جهان بعدی، چه اتفاقاتی در کائنات میفته، چه اتفاقاتی در کرات آسمانی و در کره زمین و کوهها و دریاها و چه اتفاقاتی در مجموعه مخلوقات میفته، که آیاتی که در این زمینه وجود داره رو بررسی کردیم. سومین دسته از آیاتی که امروز واردش میشیم وضع آدمیان در آغاز این مرحله قیامت هست که انسانها چه مراحلی رو بایستی بگذرانند. دو مرحله در پیش ما وجود داره غیر از حال عالم برزخ. عالم برزخ یک فاصله است بین مرگ در این دنیا تا آغاز زندگی اخروی. خب کسانی که الان 1000 ساله که از دنیا رفتند، اینا الان کجا هستند؟ هنوز که زندگی اخروی آغاز نشده و زندگی دنیاشون هم که تموم شده. این فاصله بین مرگ از این دنیا و آغاز زندگی ابدی اخروی اصطلاحاً بهش گفته میشه عالم برزخ، یعنی عالم میانه، یعنی عالم فاصله بین زندگی این دنیا و زندگی ابدی اخروی. یه مرحله هم طی میشه. به هر حال کسانی که 1000 سال پیش مردند الان تو عالم برزخند، 1000 سال در عالم برزخند. کسانی که 2000 سال پیش از دنیا رفتند 2000 سال در عالم برزخند. و هر کسی که از دنیا میره و وفات میکنه بلافاصله که وارد قیامت نمیشه. یه دوره ای رو باید، دوره برزخ، دوره میانه، دوره فاصله بین این دنیا و جهان آخرت رو بایستی طی بکنه. بعد که مرحله آغاز روز قیامت هست که گفتیم در کائناتون اتفاقات میفته و ستارگان و ماه و خورشید و کرات و داخل خود کره زمین دریاها و کوهها و که هفته قبل آیاتش رو خوندیم. اون وقت آغاز زندگی اخروی هست، آغاز جهان آخرت هست. مرحله اول در جهان آخرت مرحله محاسبه اعمال انسانه که اعمالی که در انسان انجام داده در این دنیا بر او عرضه میشه و مرحله حسابرسی هست. تو این مرحله هست که اون وقت آیاتی که حالا بهش اشاره خواهیم کرد که چه وضعیتی برای انسانها پیش میاد. نتیجه این اون وقت اون آیاتی که وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره، باز این رو ما در ادامه ممکنه جلسه آینده به این بپردازیم که وضعیت در بهشت و جهنم رو. فعلا مرحله اول اخروی، حیات اخروی، مرحله حسابرسی به اعمال هست. اون که چهره‌های درخشانند، چهره‌های غمگینند، چهره‌های غبار گرفتن، چهره‌های اون مال بعد از رسیدگی به اعمال و مشاهده اعماله. آیات مربوط به محاسبه اعمال در واقع یک دسته از آیات هست که دلالت میکنه بر اینکه خود عمل حاضر است در روز قیامت و خود عمل
تجسم پیدا میکنه و بر انسان عرضه میشه. عین اعمال رو انسان مشاهده میکنه. ببینید در سوره زلزال میفرماید یومئذ، که اشاره به روز قیامت و موقع حسابرسی اعمال هست. یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم. در روز قیامت مردم دسته دسته، گروه گروه خارج می شوند، یعنی از قبرها زنده میشن و بیرون میان. لیروا، تا اعمالشون به اونها نشان داده شود. لیروا اعمالهم، نه لیروا نتیجه اعمالشون، نه لیروا اثر عملشون، خود عملشون. لیروا اعمالهم. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره. کسی که به اندازه ذره مثقالی خیر انجام داده باشد خودش رو میبینه، نه یرا نتیجهش رو، نه یرا اثرش رو. یره، خود اون رو میبینه، خود عمل اونجا حاضره. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. خود عمل رو اونجا مشاهده میکنه، نه نتیجه یا اثر عمل رو. باز در آیه دیگه میفرماید یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا. در اون روز هر کسی اون عمل خیری که انجام داده خود اون عمل خیر رو حاضر میبینه. و ما عملت من سوء، کسی که عمل خیر انجام داده خود اون عمل خیر رو حاضر میبینه. کسی که عمل بد انجام داده خود اون عمل بد رو حاضر میبینه. اون وقت تود لو ان بینها بینه امدا بعیدا. کسانی که بدکارند وقتی خود عمل بدشون اونجا حاضره، اون وقت آرزو میکنند که ای کاش فاصله زیادی، امد بعیدی بین اونها و بین اون اعمال وجود داشت. ای کاش اونها این اعمال به گردنشون نبود. ای کاش اونها این اعمال الان در مقابل چشمشون حاضر نبود و دیگران مشاهده نمی کردند. باز آیه دیگه میفرماد و کل انسان الزمناه طائره فی عنقه. هر انسانی ما این عملش رو، این کارهاش رو به گردن او آویخته ایم. و نخرج له یوم القیامت کتابا یلقاه منشورا. ما در روز قیامت مجموعه کتاب، به مجموعه چیزایی که در کنار هم قرار گرفته باشد، مجموعه مرتبط با هم، مجموعه بسته شده، اعمال او رو به عنوان یک مجموعه ما به او عرضه می کنیم، به عنوان یک مجموعه که حالا گشوده شده، منشوره و به او عرضه میشه. باز در جای دیگه انا نحن نحیی الموتی، ما مردگان را زنده می کنیم. و نکتب ما قدموا و آثارهم، آنچه را که پیشا پیش فرستادند، آنچه که در زندگی ما هر عملی که انجام میدیم داریم میفرستیم برای آخرت دیگه. آنچه را که پیشا پیش برای آخرتشون فرستادند و آثاری که این اعمال برش مترتب هست، همه اینها رو ما جمع آوری میکنیم. نکتب ما قدموا و آثارهم و کل شیء احصیناه فی امام مبین. همه اینها رو ما در یک امام مبین. حالا امام مبین مراد چیه؟ بحث طولانی داره که حالا نمیخوایم واردش بشیم. باز در جای دیگری میفرماید و ترى کل امة جاثیه. همه انسان ها رو، همه گروه ها رو میبینی به زانو در آمدند. وقتی اونجا میبینند اعمالشون رو به زانو در میان. دیگه آدمای سرکش و خیلی سینه سپر کرده اونجا میبینی به زانو در آمده. و ترى کل امة جاثیه کل امة تدعى الی کتابها. هر گروهی اون کتابشون، منظور اون اعمالشون که مکتوب شده، اعمالشون که جمع آوری شده، به اونا عرضه میشه. کل امة تدعى الی کتابها الیوم تجزون ما کنتم تعملون. امروز همون اعمالی که انجام دادید جزای شماست. جزای خیر باشه یا جزای شر باشه، همون اعمالی که انجام دادید الان شما در مقابل چشمانتون هست و همون پاداش یا جزای سوء شماست. الیوم تجزون ما کنتم تعملون. بعد مردم اونجا میگن هذا کتابنا ینطق علیکم بالحق. این مجموعه، این کتابی است، این مجموعه است که ما از اعمال شما جمع آوری کردیم و بر علیه شما نطق میکند. ینطق علیکم، بر علیه شما. همونها شهادت میده. همین کتاب و همین اعمال، همین سخنانی که شما گفتید، همین
مسائلی که از شما بروز کرده و همه اینها جمع آوری شده در کتابی بر شما عرضه میشه، همینها علیه شما شهادت میدند. هذا کتابنا ینطق علیکم بالحق انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون. هرچی شما میگفتید، شما عمل میکردید، باد هوا نبود. الان ما میگیم حرف باد هواست. حرف باد هوا نیست. حرف نسخه برداری میشه ازش. انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون. اعمالی که شما انجام میدید باد هوا نیست. حرفایی که شما میزنید باد هوا نیست. اینا همش روش نسخه برداری میشه. مدبرات امر، ملائکه که از طرف خداوند مأمور هستند، همه اینها رو یه نسخه ازش بر میدارن و نگه میدارن برای روز قیامت که بر شما، بر انسانها ارائه میشه و در مقابل دید اونها قرار میگیره. انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون. یا در آیه دیگه و بدا لهم سیئات ما عملوا، آشکار شد برای اونها اعمال بدی که انجام میدادند. خود عمل آشکار میشه. و بدا لهم سیئات ما عملوا و حاق بهم ما کانوا به یستهزئون. اونی که مسخره میکردند، ریشخند میزدند، تمسخر میکردند، استهزا میکردند، فرا میگیره اونها رو. و حاق بهم ما کانوا به یستهزئون. مسخره میکردند، استهزا میکردند، آقا قیامت کجاست، آقا قبر و قیامت کجاست، رسیدگی به اعمال چیه، مسخره میکردند. حالا همونهایی که مسخره میکردند همونها دامنگیرشون هست و فرو میگیرد اونها رو. یوم ینظر المرء ما قدمت یداه، انسان آنچه را که پیش فرستاده میبینه، خود اون رو میبینه، نه نتیجه و اثرش رو. یوم ینظر المرء ما قدمت یداه، اون وقت یقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، کسی که کافر بوده، ناسپاس بوده، ناشکر بوده، عمل نمی کرده به دستورات خداوند، میگه ای کاش من خاک بودم، ای کاش من اصلا انسان نبودم، ای کاش من زاده نشده بودم. وقتی میبینه اعمالی که در این 60 سال 70 سال 50 سال زندگی دنیا انجام داده در مقابل چشمش رژه میره، میگه ای کاش اصلا من خاک بودم، ای کاش اصلا من به دنیا نیامده بودم، ای کاش من اصلا این کارها رو انجام نداده بودم. و وضع الکتاب، مجموعه اعمال در مقابل انسان قرار میگیره. فتر المجرمین مشفقین مما فیه، انسان‌های گناهکار رو می‌بینیم وحشت می‌کنند از اونچه که در این مجموعه اعمالشون بهشون عرضه میشه. فتر المجرمین مشفقین مما فیه و یقولون یا ویلتنا، وای بر ما، میگن ای وای بر ما، ما لهذا الکتاب لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها. این چه کتابیه؟ این چه مجموعه‌ایه که هیچ کوچک بزرگی رو فروگذار نکرده، هیچی از دستش در نرفته. یه چیزی که اصلا ما متوجه نبودیم و حواسمون نبوده، اونم ثبت شده، اونم اونجا وجود داره، اونم اونجا حاضره. ما لهذا الکتاب لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها و وجدوا ما عملوا حاضرا. همه اونچه که اعمالی که انجام دادند و اونجا حاضر میبینند در برابر چشمانشون. ولا یظلم ربک احدا، خداوند که به کسی ظلم نمیکنه. اعمالی که انجام دادیم اونجا در مقابل چشمانمون هست، همون کارهایی که ما کردیم اونجا به ما عرضه میشه و همین باعث عذاب یا نجات ما هست. باز آیه دیگه و اقیموا الصلاة و آتوا الزکات، نماز بخوانید، زکات بدهید. و ما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند الله، اون اعمال خیری که شما پیشا پیش فرستادید به پیشگاه خداوند عرضه کردید، همون رو در برابر چشمان خودتون عند الله خواهید دید. و ما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند الله ان الله بما تعملون بصیر، خداوند به اعمال شما آگاهه، خداوند اعمال شما رو میبینه و چیزی مخفی از خداوند باقی نمیماند. امیدواریم خداوند انشالله به ما توفیق این رو بده که در روز قیامت وقتی اعمال ما بر ما عرضه میشه، ما روسفید باشیم، ما خندان باشیم، ما شادان باشیم و جزو اون گروهی باشیم که وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره. خدایا ما را با معارف کتاب خودت آشنا بفرما
به ما توفیق شناخت حقایق دین اسلام و عمل به دستورات الهی ببخش، عنایت بفرما و ما را در زمره مؤمنان و عاملان به عمل صالح قرار بده. بسم الله الرحمن الرحیم. و العصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر.